امروز قراره با یکی از قابلیت‌های بسیار جذاب رویت 2024 با هم آشنا بشیم. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال یوتیوب الهام آریکن لایف بسیار خوش آمدید. در این جلسه قرار ما با یه تمپلیت بسیار جذاب آشنا شیم و اون چیزی نیست جز دارک تیم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آریکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردی، لطفاً همین الان سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن رو اکتیو کن که آموزش ها به صورت روزانه داره آپلود میشه. خب بدون معطلی let's jump into Revit. خب دوستان، بریم یه پروژه جدید در رویت باز کنیم. نیو رو میزنیم و از اینجا گزینه متریک مولتی دیسیپلین رو انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم و وارد محیط رویت میشیم. صبر کنیم تا باز شه. UN رو میزنیم تا یونیت ستاپش رو انجام بدیم و وارد قسمت لینکس میشیم و میزنیم روی میتر. راوندینگ رو میزنیم رو حالت 2 دسیمال پلیس و یونیت سیستم هم میزنیم روی M و اوکی و اوکی. خب بچه همونطور که میدونید یه سری فامیلی ها رو برای اینکه ما وارد رویت کنیم حتما باید تمپلیتش رو داشته باشیم، یعنی تمپلیتش رو لود کنیم تا بتونیم از اون فامیلی استفاده کنیم. ولی تم دارک کاملا تمام مواردش به صورت دیفالت پیش‌فرض در رویت 2024 هستش و نیازی نیست که تمپلیتش رو وارد کنیم. برای تنظیمش کافیه که به تب ویو بریم و از اینجا کنوس تم رو بزنیم. خب الان محیط ویومون تیره شد ولی تول بار هامون هنوز سفیده. اگر بخوایم به همین حالت نگه دارید که اوکیه، ولی اگر بخواید تمام ریبان ها و تول بار ها رو عوض کنید و دارکش کنید، وارد فایل میشید، آپشن رو میزنید، به تب کالرز میرید و از اینجا UI Active Theme انتخاب میکنید. 3 حالت داره: لایت، دارک و یو سیستم ستینگ. اگر رو لایت بذارید که یه همین حالته، اگر رو دارک بذارید که دارک میشه همش و اگر رو ویو سیستم ستینگ بزنیم بر اساس سیستم کامپیوترتون این تنظیماتش انجام میشه که اگر روی لایت باشه لایت میشه، اگر دارک باشه دارک میشه. ما میریم دارک رو میزنیم، اوکی میکنیم و تمام تول بارها و ریبون ها هم سیاه شدن، یعنی هر چیزی رو که باز کنیم دیگه تم مشکی داره، دقیقا مثل کد که این خب برای کسایی که به محیط کد عادت دارن خیلی مناسبه و دیگه چشمشون با صفحه سفید رویت اذیت نمیشه. بعد اگر بخواین از این حالت بیاین بیرون، نمیتونین کنترل زی بزنین بیاین بیرون، دوباره باید به تب ویو برید، کنوس تیم رو بزنید، ویوتون رو کل صفحتون رو سفید کنید، وارد فایل بشید، وارد آپشن بشید و از اینجا از پنل کالرز این قسمت بذارید روی لایت و اوکی کنید. این مدلی دوباره صفحتون به حالت اولیه برمیگرده. خب دوستان، اینم یکی دیگه از قابلیت‌های بسیار جذاب رویت 2024 که قولش رو داده بودم بهتون آموزش بدم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید و در پروژه هاتون ازش بهره مند شین، مخصوصا کدکارای عزیز که به صفحه مشکی اتوکد عادت دارن. دیگه صفحه سفید رویت براشون آزار دهنده نخواهد بود. اگر این آموزش براتون مفید بود و دوستش داشتید لطفاً لایکش کنید و همچنین برای دوستان معمار و حوزه ساخت و سازتون شیر کنید. یادت نره منو سابسکرایب کنی، با این کار خیلی به من کمک میکنی. مرسی تا این لحظه همراه من بودین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.